سلام و درود به کاربرای خوب حساب تویو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت 5 از فصل 8 دوره مقدماتیمون. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و این جلسه قراره که موضوع نمونه اسناد حسابداری بانک رو با هم داشته باشیم و بررسی کنیم، مثال حل کنیم، داخل نرم افزار بریم سنداش رو ثبت بکنیم تا به صورت کامل شما با اسناد حسابداری بانکی آشنا بشید. خب برای شروع من یه تقسیم بندی کلی انجام دادم و انواع اسناد حسابداری بانک رو به 2 بخش کلی تقسیم کردم. اولین بخش میشه بخش واریزها، انواع واریزهایی که ما به حساب بانکیمون داریم. کدوم واریزها؟ مثلا واریزهای مشتری به حساب بانکیمون، واریزهای شریک تجاری که داخل کسب و کارمون داریم، واریز بابت افزایش سرمایه، بابت سود بانکی یا حالا انواع واریزهای مختلف و واریز صندوق به بانک. اون چیزایی که خیلی پرتکراره تو کسب و کار و وجوه واریزی که به بانک ما معمولا میاد، این 5 تا مورد. البته که میتونه کلی واریزی‌های دیگه هم داشته باشه. من اگه بخوام همه وجوه واریزی رو براتون مثال بزنم، وجوهی که وارد بانک میشه، شاید بالای 50 تا 60 تا حداقل خودم بتونم مثال بزنم. ولی خب برای شروع ما فعلا اون پرتکرارها و اصل کاری‌ها رو میریم جلو تا حالا کم کم در آینده مثال‌های بیشتری هم خواهیم زد. این دامنه و گستره ثبت اسنادمون بزرگتر و بزرگتر میشه. بخش اول پس شد بخش واریزا که شامل این 5 تا آیتم پرتکرار بود. بخش بعدی میشه بخش برداشت ها، یعنی برداشت از بانک یا پرداخت از بانک که توسط ما انجام میشه. به رنگ قرمز مشخصش کردم که باز اینجا میتونه پرداخت به تامین کننده باشه، پرداخت بابت هزینه ها باشه، بابت برداشت شریک باشه، بابت کاهش سرمایه باشه، یا بانک به صندوق باشه، یا بانک به بانک باشه. باز مثلا خود اون پرداخت هزینه خودش انواع و اقسام مختلف داره که ما هزینه رو مثلا مییم توی فصل حسابداری هزینه کامل پوشش میدیم. فعلا یه سرفصل کلی به اسم هزینه داریم، خودش میشه هزینه‌های عملیاتی، غیر عملیاتی، هزینه‌های حقوق دستمزد، جاری، پرسنل و کلی ما آیتم مختلف هزینه داریم که حالا یاد خواهید گرفت. فعلا با دلایل این که ما وجوهمون واریز میشه و برداشت میشه خیلی کاری نداریم. من براتون دسته‌بندی کردم ولی بیشتر با اون طرفش که بانکه ما کار داریم. تمرکز این جلسمون روی آیتم های خزانه است: صندوق، بانک، تنخواه، چک و این موارد. خب پس این تقسیم بندی کلی رو تو ذهنتون داشته باشین. این جلسه دیگه مستقیم بریم سراغ مثالا رو چجوری حل میکنیم. من براتون یه همچین باکس هایی درست کردم. اون بالا نوشتم نمونه این سند میشه واریز مشتری به بانک، یعنی واریز مشتری بوده، حالا یه آیتمی رو خریده احتمالاً قبلا و یه واریزی به بانک داشته. یه مثال براتون گذاشتم: مشتری آقای محبوبی مبلغ 120,000 ریال بدهی خود را از طریق حواله بانکی شماره مثلا فلان که این شماره تراکنشش پرداخت کرد. ما با اون بخشش که فاکتور زدیم براش، سند فروش زدیم، کاری نداریم فعلا، حالا بهش میرسیم در فصل‌های آینده، به فصل حسابداری فروش هم میرسیم. ولی با این بخشش که الان آقای محبوبی یه مبلغی رو به ما پرداخت کرده و بانک ما گردش خورده کار داریم. در واقع این رویداد یه رویداد مالی حساب میشه و اگه بخوایم سند حسابداریش هم ببینیم، یه همچین سندی رو ما باید توی نرم افزارمون ثبت بکنیم. در یک طرف میایم موجودی بانک ریالی خودمون رو به تفصیل حساب بانکی بانک سامانمون بدهکار میکنیم. چرا بدهکار؟ چون مشتری آقای محبوبی واریز کرده. واریزی به حساب بانکی یعنی افزایش موجودی حساب بانکی. خب از اونجایی که ماهیت موجودی حساب بانکی ماهیت بدهکاره، پس با افزایش بدهکار میشه. از طرفی وقتی ما یه پولی رو از آقای محبوبی دریافت میکنیم و اینجا گفته شده که بابت بدهی بوده، یعنی ما بدهی‌ها رو کجا نگه می‌داشتیم؟ یه حسابی به اسم حساب‌های دریافتنی.
به تفصیل چه شخصی؟ خود آقای محبوبی. اینجا خب ما باید بدهیمون رو کم کنیم دیگه. وقتی خودش اومده پولش رو داده و پول به بانک رفته، ما بدهیمون رو کاهش میدیم، موجودی بانکمون رو افزایش میدیم. خیلی راحت این کار رو میتونیم انجام بدیم. و حالا بیایم این آیتم رو تو نرم افزار ثبت بکنیم. من بذارید پاورپوینتمو مینیمایز کنم. خب این پاورپوینت مینیمایز شده، وارد دسکتاپ هم میشم. من یه آیتم نرم افزار سپیدار اینجا دارم. خب تو جلسات تو فصل 7 اگه اشتباه نکنم ما با نرم افزار سپیدار آشنا شدیم، دیدیم که چه سیستمی داره، کجا کدینگش تعریف میشه، کجا تنظیماتش انجام میشه. یه سری آیتما رو بهتون گفتم که آشنا بشید. این جلسه دیگه قراره داخل سپیدار سند حسابداری دستی ثبت بکنیم. بچه‌ها یه نکته قبل از شروع کار بگم. ببینید نرم افزارهای حسابداری دیگه ما با پیشرفت آپشن ها و ابزارهایی که در اختیارمون قرار میدن معمولا نمیریم سند دستی دیگه ثبت بکنیم. یعنی نمیایم اینجا همین سنده رو مستقیم بزنیم. این که میگم معمولا این کارو نمی‌کنیم یعنی که هنوزم این اتفاق وجود داره و شرکت‌ها ممکنه فقط از سیستم حسابداری استفاده کنن و به صورت سنتی سند حسابداری بزنن. کجا رفت؟ سند حسابداری بزنن. ولی از یه طرف دیگه شما به این قضیه نگاه کنید که اکثر نرم افزارهای حسابداری الان دیگه پیشرفت کردن، بروز شدن، ماژولای مختلف دارن. مثلا ما گردش‌های مرتبط با خزانه‌مون رو دیگه میایم توی سیستم دریافت و پرداخت نرم افزار میزنیم، خود نرم افزار برای ما سند میزنه. یعنی میخوام اینو بدونید که شما به عنوان یه حسابدار در مرحله اول باید با حسابداری آشنا بشین، با نحوه همین ثبت‌های سندها کاملا آشنا باشید. این اگر آشنا نباشید چیز کاملا اشتباهیه. یعنی اول از همه باید حسابداری یاد بگیرید. در مرحله دوم حالا باید کار با نرم افزارها رو هم یاد بگیرید که حالا من مسیرش رو بهتون میگم چجوری این کار رو انجام بدید. اما فعلا الان در مقطع و مرحله هستیم که میخوایم خود حسابداری رو یاد بگیریم. پس میریم سراغ سند حسابداری دستی. تو سپیدار اگه میخواستیم سند دستی بزنیم باید میریم توی ماژول حسابداری قسمت سند حسابداری جدید. خب یه همچین چیزی برام باز میشه. قسمت بالا میشه سربرگ سند، قسمت وسط میشه اقلام و قسمت پایین میشه سرجم که حالا قسمت پایینش خیلی بزرگ نیست، آیتم خاص زیادی هم نداره. اون بالا شروع میکنیم. برای اینکه حالا به عنوان اولین مثال رویدادش رو کامل بریم، شماره سند رو میذاریم خودش بزنه. تاریخ ببینیم مثلا توی پاورپوینتمون تاریخ داریم، تاریخی نگفته بهمون، پس میذاریم همین تاریخ امروز بمونه. توضیحات مینویسیم دریافت طلب از آقای محبوبی. خب حالا چجوری سند رو ثبت میکنیم؟ ببین اینجا من 2 تا به علاوه میزنم، 2 تا آرتیکل حسابداری باز میشه. تو نرم افزارهای حسابداری معمولا ما دیگه نمیایم. یادتونه توی فصل مربوط به سند من اجزاشو بهتون معرفی کردم، فصل 4 بود فکر کنم، یه فصلی بود که اومدم براتون خود سند رو تشریح کردم، فرمتش و اجزاش و اینا. اونجا بیشتر با حساب کل کار داشتیم، ولی الان نرم افزارها دیگه حساب معین دارن و خودشون کلو میارن. اینجا ما میایم میزنیم بانک. ببینید اینجا یه حساب معین داریم به اسم موجودی بانک ریالی. من سعی کردم حالا اسمایی که تو پاورپوینت به کار میبرم با اسمای داخل نرم افزار یکی باشه که یه ذره براتون اوکی تر باشه. میام تو تفصیلی خالیه. تفصیلیش باید چی باشه؟ تفصیلیش باید خود حساب بانکی باشه. ببینید موجودی بانک ریالی یه حساب معین کلیه، نشون دهنده موجودی کل بانک‌های ما شاید 10 تا حساب بانکی داشته باشیم. تو تفصیله که میاد ریستر میشه و الان ما نرم افزار خام تفصیل نداریم. میام کلیک راست میکنیم، حساب بانکی جدید رو میزنیم. خب یه بانک میسازیم. من میگم خیلی حالا امروز درسمون درس سپیدار نیست، برای همین من خیلی سریع میسازم بانکو. خب بانک سامان رو میزنیم، یه عنوان شعبه مثلا براش میزنیم. در نهایت یه شماره حساب میزنیم. خب هر حساب بانکی یه شماره حساب داره، نوع حسابش جاریه، سرمایه گذاریه، چه مدلی، اونو وارد میکنیم و موجوده اولی هم میتونیم بدیم که اینجا الان فعلا درس ما نیست.
یه چیز دیگه هم می‌خواستم بزنم. نام صاحب حساب. اینجا هم نام صاحب حساب میزنیم. مثلا اینجا من همون اسم مجموعه خودمون که حساب تویوبر رو میزنم و ذخیره میکنم. خب حساب بانکی رو انتخاب میکنیم. پس یه طرف سندمون که طرف بدهکاره و قرار حساب بانکی ما طبق سندی که اینجا داره نشون میده بدهکار بشه، تکمیل شد. یه طرف دیگه میشه حساب‌های دریافتنی. طبیعتا یه دریافتنی اینجا بنویسیم. حساب‌های دریافتنی اونجا خواهیم دید. حالا ممکنه اسمش یه ذره متفاوت تر باشه. تفصیل حساب دریافتنی کیه؟ محبوبیه. باز اینجا کلیک میکنیم چون ما طرف حساب محبوبی رو نداریم. میسازیمش، میگیم حالا مثلا میگیم مجید محبوبی. همین، ما اینو ذخیرهش میکنیم تا به عنوان این تفصیل اضافه بشه به لیست ما. تمام. ما الان 2 آرتیکل مرتبط با دریافت بانکیمون توسط مشتری رو دیدیم. اینجا از ما شرح قلم هم میخواد. اینا آپشناییه که نرم افزارا دارن. میتونیم همین شرح سند رو کپی پیست کنیم تو شرح قلم. در نهایت مبلغش چقدر بود؟ مبلغش بود 120,000 تا. 120,000 تا رو هم میزنیم توی قسم بانکش، میشه بدهکار، حساب دریافتنی، بستانکار. تمام. این الان یه سند حسابداری به صورت کامل در سیستم نرم افزار سپیدار ثبت شد و به راحتی الان ما تونستیم سندمون رو ثبت بکنیم. بچه‌ها اگه ما مثلا نرم افزارمون رو بدون آپشن بخریم، فقط آپشن حسابداریشو بخریم، رویدادمون رو بعد این مدلی ثبت کنیم. بد نیست این مدلی ثبت کنیم، غلط نیست، ولی خب وجود ابزارها و سیستم‌های دیگه مثل دریافت و پرداخت، مثل انبار، مثل چیزای دیگه کارهای حسابداری رو آسان‌تر میکنه، گزارش‌های قوی‌تری میتونه بده، خیلی کاربرد داره. حالا بعدن که وارد دنیای نرم افزار شدین ان شاءالله خودم بهتون دوره‌هایی رو معرفی میکنم برای نرم افزار، بیشتر با سپیدار یا نرم افزارهای دیگه آشنا میشین و اون موقع متوجه میشید که من منظورم چیه. خب بریم سراغ سند دوم. اولین سند چون دیگه اولی بود و ما یه روالیه می‌خواستیم بسازیم، من توضیحات کامل‌تری دادم. سند دوم میگه واریز شریکه. آقای حسینی سهامدار، و اینو بذارید این مدلی کنم، اینم جابجا کنم. خب آقای حسینی سهامدار مبلغ 500,000 ریال به صورت قرضی به حساب شرکت واریز کرد. خب آقای حسینی سهامدار مجموعه است، یا اینجوری بگیم یکی از مالکین مجموعه هستش. مبلغ 500,000 ریال به صورت قرضی، یعنی چی؟ به صورت امانی قرضی به شرکت قرض داده. شرکت انگار توی حالا برهه زمانیه که به یه مبلغ نیاز داره، آقای حسینی از حساب شخصی خودش یه قرضی رو به حساب شرکت داده. این سندش چجوری ثبت میشه؟ خب یه مدل واریز بانک دیگه. اینجا سندش دوباره موجودی بانک ما بدهکار میشه، جاری شرکا آقای حسینی بستانکار میشه. ببین این طرفی که بدهکار میشه و بانک ما افزایش بده میکنه همونه، هیچ تفاوتی نداره، همونه دقیقاً. ولی اون طرف بستانکارش با توجه به دلیلی که داره پول واریز به حساب میشه متفاوته. خب من وارد سپیدار میشم و میام یه سند اینو میبندم، اینو ذخیرهش کردم، میام سند حسابداری جدید رو میزنم و اینجا میگم واریز قرضی آقای حسینی سهامدار. خب دوباره مثل قبلی 2 آرتیکل باز میکنم، دیگه نیازی نیست بانکمون رو از اول بسازیم. اینجا من موجودی بانکو که بزنم، موجودی بانک ریالی انتخاب میکنم، تفصیلی همون بانک سامانی که ساختیم و یه بار بسازیم خب میتونیم دیگه همیشه استفاده کنیم، انتخاب میکنم. تو قسمت بستانکار میام، اینجا یه حسابی باید داشته باشیم به اسم جاری شرکا. این جاری شرکا رو انتخاب میکنم. جاری شرکا میشه همون حسابی که ما بدهی ها و طلب ها یا مطالباتمون رو از شرکا داریم و این بدهی و طلب بابت تغییرات سرمایه‌ای نیست، بابت اون قرض‌هایی که اون سهامدارا به مجموعه میدن یا از مجموعه میگیرن. خب اینجا ما آقای حسینی رو نداریم، میسازیمش. به اصطلاح مثلا میگیم اینجا مهدی حسینی، ذخیره‌اش میکنم، آقای حسینی اضافه شد. بعد میام شرحش هم با همین شرحه، میتونم شرح جدا هم بزنم ولی لزومی فعلا نمیبینم بخوام شرح جدا بزنم. چقدر بوده؟ 500,000 ریال بوده. پس میام اینجا 500,000 ریال بانکمو بدهکار میکنم چون افزایش پیدا کرده و از طرف جاری شرکامو بستانکار میکنم. به آقای حسینی شرکت ما بدهکار شد بابت اون قرضی که الان گرفت و این بدهکاریمون اینجا
در حساب جاری شرکا ثبت شد. خب اینم از سند دوممون. پس الان شما با دومین سند حسابداری خزانه که میشه واریز یه شریک بابت قرض آشنا شدید. سند سوم، افزایش سرمایه. خانم احمدی مبلغ 2 میلیون ریال افزایش سرمایه خود را از طریق حساب بانکی انجام داد. ببینید بچه‌ها، کاهش و افزایش و به صورت کلی تغییرات سرمایه فقط مراحل حسابداری نداره. یعنی صرفا ما یه سند حسابداری نمیتونیم ثبت بکنیم و سرمایه شرکت خودمون رو تغییر بدیم. ما یه چیزی داریم به اسم روزنامه رسمی. قبلا هم تو قسمت قبلی بهتون گفته بودم روزنامه رسمی مثل شناسنامه یه شرکت میمونه و اونجا یه سری اطلاعات مثل سرمایه شرکت، نوع شرکت، فعالیت شرکت، سهامداری شرکت و یه سری اطلاعات دیگه نوشته شده. دقیقاً مثل شناسنامه که مثلا نوشته بهنام رجبی متولد فلان، مثلا نام پدر، نام مادر، یه همچین چیزایی رو درج کرده. شرکت هم همینه، دقیقاً آدرسش، کد پستیش، سهامداراش، نوع فعالیتش، دقیقاً مثل یه شناسنامه. ما یه چیزی داریم اسم روزنامه رسمی برای شرکت ها و حتما تغییرات سرمایه یکی از آیتماییه که باید تو روزنامه رسمی درج بشه، مجمع تشکیل بشه، یه سری کارا انجام بشه. ولی ما صرفا الان بعد حسابداری قضیه رو کار داریم. در بعد حسابداری اگه همه کارا رو ما انجام دادیم و در نهایت افزایش سرمایه‌مون به تصویب رسید و انجام شد، مثلا خانم احمدی همه کارا رو کرد و مبلغ 2 میلیون ریال افزایش سرمایه خود رو به حساب بانکی واریز کرد، این سند رو میایم براش ثبت می‌کنیم. باز اینجا موجودی بانک سامان ما 2 میلیون بدهکار میشه، افزایش پیدا میکنه. سرمایه خانم احمدی بستانکار میشه، افزایش پیدا میکنه. تعجب نکنید، خب سرمایه حساب با ماهیت بستانکار و زمانی که خانم احمدی داره 2 میلیون پول میده، موجودی بانک شرکت داره افزایش پیدا میکنه، سرمایه خانم احمدی هم افزایش پیدا میکنه. انتظار نداشته باشین اگه یه طرف کاهش پیدا کرد اون طرف هم کاهش پیدا کنه. نه، زمانی که یه طرف میشه سمت ترازنامه، سمت بدهکارا و بستانکارا میشه، جفتشون افزایش پیدا میکنن. خب حالا خلاصش رو بخوام بهتون بگم، ثبت سند حسابداریش به این شکل میشه. یه سند حسابداری جدید باز میکنیم. اینجا میگیم افزایش سرمایه خانم احمدی. 2 تا آرتیکل باز میکنیم. باز آرتیکل اول میشه، اینجا من یه ریالی می نویسم که راحت تر بتونم بانکمو پیدا کنم و تفصیلیش هم میام باز حساب سامانم انتخاب میکنم. در قسمت بستانکار میام حساب سرمایه رو انتخاب میکنم و تفصیل نمیگیره. ببینید تفصیل نمیگیره. یکی از آیتمایی که شاید نرم افزارها در ابتدای کار نیاز به تنظیمات داشته باشن همین آیتمی که الان میبینید. مثلا الان اینجا من سرمایه رو زدم، تفصیل نداره. ما تو سپیدار یه ویژگی داریم به اسم تفصیل پذیر بودن که مثلا تو حساب سرمایه خب قاعدتا ما باید حسابمون تفصیل پذیر باشه تا به تفکیک شرکا بتونیم اون سهامدارا رو سرمایه‌شون رو تفکیک کنیم. خب اینجا من میام خانم احمدی رو باید بسازم. خانم احمدی رو به عنوان چرا حساب بانکی رو میزنم، به عنوان طرف حساب میسازمش. مثلا میگم لیلا احمدی، بعد ذخیرهش میکنم. خب تو لیست من اضافه شد، کلیک میکنم. اینجا میگم افزایش سرمایه خانم احمدی چقدر بود؟ 2 میلیون ریال بانک ما افزایش پیدا میکنه. 2 میلیون ریال سرمایه خانم احمدی هم افزایش پیدا میکنه. تمام. سند سوممون هم به راحتی ثبت شد. سوم بود دیگه. خب اینم از سند بعدیمون. دیگه چی داریم؟ واریز سود بانکی. مبلغ 2 میلیون و 500 ریال بابت سود سپرده به حساب بانکی واریز شد. خب معمولا این اتفاق تو شرکت ها ممکنه بیفته که یه حساب بانکی رو داریم. این حساب بانکی به صورت سرمایه گذاری مدت داره، کوتاه مدت، بلند مدت، با یه درصد سودی و اون بانک به صورت موعد به موعد یه سودی رو بابت اون رسوب مبلغ در حساب به حساب ما واریز میکنه. حالا مثلا بانک ما الان اومده مبلغ 2 میلیون و 500 هزار ریال بابت سود سپرده کوتاه مدت به حساب بانکی واریز کرده. چجوری ثبتش میکنیم؟ خیلی راحت، میریم تو نرم افزار. وقتی واریز شده به حساب، پس یه طرف قضیه رو الان دیگه میدونیم. بانک ما قراره
بدهکار بشه. خودم داشتم اشتباه میگفتم. خب اینجا میگیم آسایی درآمد سود بانکی. خب 2 تا آرتیکل ایجاد میکنیم. آرتیکل بالا که میشه باز همون موجودی بانک ریالی که داره افزایش پیدا میکنه به تفصیل بانک سامان مبلغ 2,500,000. آرتیکل پایین رو چی میزنیم؟ خب وقتی واریز میشه یه سودی به حساب، خودتون یه تجزیه و تحلیلی بکنید. هیچ طرف حسابی که قرار نیست گردش بخوره. چیزی که قرار گردش بخوره واریز سود به حساب یه جور درآمد حساب میشه. آیا واریز سود به حساب جزو درآمدهای عملیاتیه یا غیر عملیاتی؟ اصلا میدونید عملیاتی و غیر عملیاتی بودن چیه؟ ببینید درآمد عملیاتی یعنی ما اگه کارمون فروش کفشه، یه دونه کفش که بفروشیم و در بابت اون یه دونه کفش سود به دست بیاریم، اون سوده میشه درآمد عملیاتی ما، چون در راستای فعالیت اصلی ما که تولید و فروش کفشه یه سودی به دست اومده. ولی اگه کارمون فروش کفشه و یه پولی رو میذاریم بانک و بانک به ما یه سودی رو میده، کار ما سرمایه گذاری در بانک نیست، ولی به واسطه حالا اون گردش مالی که در فروش کفش و خرید کفش و اینا ایجاد شده برامون، یه رسوب حسابی تو بانک مونده و یه سودی هم از اون طریق به دست آوردیم، ولی کار اصلی ما نیست. بهش میگه درآمد غیر عملیاتی. که اینجا ما باید بگیم یه درآمد میزنم ببینیم چیا میاد. ببینید سایر درآمدهای غیر عملیاتی میتونه یه گزینه مناسب باشه، یا بذارید ببینم مثلا سود داریم. سود هزینه که نه، این هزینه است. میتونیم بسازیم. بذارید یه دونه بسازم، یه با ساخت موین هم آشنا بشید. ببینید ما میایم توی قسمت سایر هزینه و درآمدهای غیر عملیاتی، میایم تو قسمت سایر، باز اینجا دوباره یه سایر هزینه و درآمدهای غیر عملیاتی داریم، واردش میشیم. اینجا میتونیم از این حساب استفاده کنیم، غلط هم نیست. ولی اگه میخواید مثلا عددی که سود بانکی به ما میده عدد قابل توجهیه و جدا داشته باشینش، اینجا باید کلیک کنید یه دونه بسازید، خیلی راحت. اینجا میگیم آخرین کد چند بود؟ 09. پس اینجا ما کد 10 رو میزنیم. عنوانش رو میگیم درآمد سود بانکی. یه عنوان خیلی ساده هم گذاشتم. ماهیتش میشه بستانکار، چون درآمدها همشون بستانکارن، تفصیل پذیر نیست، چون لزومی نداره. ما تفصیلی چی میخوایم بدیم؟ میخوایم بانکه رو بدیم که اشتباه میشه؟ نه، تفصیل پذیر نمی کنیم درآمدو و اینجا ساختیمش. میایم توی دوباره سند حسابداریمون، معینی که خودمون ساختیم رو استفاده میکنیم. ببینید من طبقه‌شو طبقه درستی زدم. درآمد سود بانکی، تمام. تفصیل پذیرم نمیخواد. همین عنوان رو هم کپی میکنیم اینجا و این عدد هم باز میایم کپی میکنیم اینور. لازم نیست همه چی رو دستی بنویسید، میتونید کپی پیست کنید، راحت کارتون رو انجام بدید. تمام. ذخیرهش میکنیم. 4مین سندمون هم به راحتی ثبت شد. خب بریم سراغ پاورپوینت. سندش اصلا ندیدم و همینجوری رفتیم مستقیم رو سفیدار. اینجا هم اتفاقا معین سود سپرده بانکی آورده. حالا ما از درآمد سود بانکی استفاده کردیم. خیلی درگیر عناوین نشید بچه‌ها. شما هر نرم افزاری که برید تو شرکت ببینید، با اون یکی نرم افزار عنوان‌های حساباش با هم متفاوته. درگیر عنوان‌ها اصلا نشید، چون عنوان‌ها میتونن متفاوت باشن. بیشتر به ماهیت و سرفصل و ساختار اون حساب بپردازید که درست باشه. حالا یکی میگه سود سپرده بانکی، یکی میگه سود حساب بانکی، یکی میگه درآمد سپرده بانکی. همش میتونه درست باشه. خب نمونه بعدی، صندوق به بانک. ما یه پولی رو از صندوقمون به بانکمون انتقال میدیم. مبلغ 100,000 ریال از صندوق دفتر مرکزی به حساب بانک سامان انتقال یافت. سندش چجوری میشه؟ موجودی بانکمون داره افزایش پیدا میکنه، پس طبیعتا مثل همیشه بدهکار میشه. موجودی صندوق ریالیمون بستانکار میشه، چون داره کاهش پیدا میکنه. یه پولی از صندوق داره به بانک واریز میشه، پس صندوق ما که ماهیت حساب صندوق بدهکاره، زمانی که کاهش پیدا میکنه بستانکار میشه، پس در بخش بستانکار میاریمش. سند بسیار ساده و راحتیه. میایم تو سپیدار، یه سند جدید باز میکنیم، مینویسیم انتقال وجه
از صندوق به بانک. حالا مثلا تو این تیتر نوشتنه یهو می‌بینیم ما 10 تا صندوق داریم، مثلا 10 تا بانک داریم. اینجا اسم برای صندوقمون داریم. از صندوق مثلا دفتر مرکزی، از صندوق دفتر مرکزی به بانک سامان. هرچند که خب ما زمانی که داریم اینجا سند میزنیم تفصیلیاشون هم انتخاب میکنیم، ولی باز تو توضیحات هم بنویسید کمک کننده هست. اینجا میایم میگیم یه طرف دو تا حساب با هم انتخاب میکنم، یه دونه میزنم با هم نمیشه انتخاب کرد. خب جدا میزنیم. یه طرف من بانکمو زدم، یه طرف صندوقمو زدم. تفصیلی بانکم میشه همین بانک سامان که داره بدهکار میشه. حالا من 10 تا حساب بانکی هم داشته باشم اینجا انتخابش میکنم دیگه یه دونه براتون مثال زدم، خودتون متوجه باشید که اگه چند تا حساب بانکی داشتیم بعد اون یکی ها رو انتخاب کنیم تو تفصیلی. صندوق ندارم، یه صندوق میسازم، عنوانشو میزنم صندوق دفتر مرکزی، ذخیره‌اش میکنم، تو لیستم اضافه میشه، صندوق دفتر مرکزی انتخاب میکنم. خیلی ساده. دوباره این عنوانه رو اینجا این شرح رو کپی میکنم تو قلم. چقدر بود انتقالیمون؟ 100,000 ریال. خیلی راحت 100,000 ریال کپیش میکنم میارم توی بستانکار صندوق و تمام. سند صندوق به بانکمونم ثبت شد. خب بریم سند بعدی. سند بعدی میگه پرداخت به تامین کننده. خب ببین تا اینجا همش واریزی بود، از اینجا به بعد میشه پرداخت به تامین کننده. میگه مبلغ 150,000 ریال از محل حساب بانک سامان به تامین کننده آقای مسعودی بابت بدهی قبلی پرداخت شد. کاری نداره با بدهیه که بابت چی بوده، چه تاریخی بوده، اصلا چه اتفاقاتی افتاده. بیشتر ما اون بعد بانکیشو کار داریم که یه مبلغ 150,000 ریال رو به آقای مسعودی پرداخت کردیم. و از کجا پرداخت کردیم؟ از بانکمون. وقتی نوبت به پرداخت میرسه موجودی بانک ریالی، حساب موجودی بانک ریالی ماهیت بدهکار داره. وقتی کاهش پیدا کنه باید در سمت بستانکار درجش کنیم، چون خلاف ماهیتش یه رویدادی اتفاق افتاده. چجوری ثبتش میکنیم؟ میریم داخل نرم افزار سپیدار، یه سند جدید باز میکنیم، میگیم پرداخت به تامین کننده آقای مسعودی بابت بدهی. خب خیلی راحت 2 تا آرتیکل میاریم. یه نکته بگم، سندها میتونن 2 آرتیکله باشن حداقل، حد اکثر میتونن تا 100 تا 200 تا 300 تا، اصلا محدودیتی نداریم. یعنی من دارم فعلا از ساده ترین نوع سندها ثبتش رو شروع میکنم براتون، ولی بدونید که اسناد حسابداری میتونن پیچیده تر هم باشن. خب در بخش بدهکار ما چی داریم؟ ما اصلا چه اتفاقی افتاد؟ بدهیمون دادیم دیگه. بدهی ها تو چه حساب نگهداری میشدن؟ حسابای پرداختنی ما با تفصیلی آقای مسعودی. پس باید بیایم در سمت بدهکار پرداختنی رو پیدا کنیم. حسابهای پرداختنی تجاری. و در تفصیل چیکار کنیم؟ در تفصیلمون آقای مسعودی رو انتخاب کنیم. آقای مسعودی رو نداریم پس میسازیمش، میگیم مثلا مهران مسعودی، ذخیره‌اش میکنیم. بچه‌ها تو تعریف طرف حساب خیلی آپشن‌ها سپیدار داره، ولی من الان موضوع درسمون نیست، بهتون آموزش نمیدمش. صرفا الان می‌خوایم سند زدن رو یاد بگیریم. اینجا پس ما حساب‌های پرداختنی تجاری رو داریم به مهران مسعودی و در طرف بستانکار چی رو داریم؟ یه ذره فکر کنید. قاعدتاً باید بانک رو داشته باشیم. موجودی بانک ریالی به تفصیل بانک سامان. ببینید یه نکته‌ای، کلن همیشه روبروی معین موجودی بانک ریالی باید شعبش بیاد، هیچ چیز دیگه ای نمیاد، حساب بانکیش میاد. طرف حسابیش وقت روبروی معین موجودی بانکی نمیتونیم انتخاب کنیم. خب این شرح رو من کپی میکنم این دوتا و مبلغ اون چقدر بود؟ 150,000 ریال. خب بدهی ما 150,000 ریال کاهش پیدا کرده، موجودی بانکمونم کاهش پیدا کرده. تمام. سند پرداخت به تامین کنندمون هم ثبت شد. ذخیره میکنیم. بچا تایم جلسه‌مون تقریبا به نیم ساعت رسیده. پیشنهاد میکنم برای اینکه یه ذره بازدهی جلسه براتون بالاتر بره یه استراحت کوچیکی بکنید، ادامه‌شو بعد استراحت در حد 5 دقیقه 10 دقیقه به خودتون استراحت بدید، بعد دوباره بیاید ادامه ویدیو رو ببینید.
خب بریم سراغ مثال بعدی. مثال بعدی میشه پرداخت هزینه. دوباره ما از بانکمون میخوایم یه پولی رو پرداخت بکنیم، بانکمون کاهش پیدا میکنه و این دفعه پرداختمون بابت پرداخت به هزینه است. مبلغ 230,000 ریال از محل بانک سامان بابت هزینه ی تعمیر کولر به تعمیرکار آقای رفیعی پرداخت شد. خب خیلی راحت میایم و سندش چجوریه؟ به این شکل ثبت میشه. ببینید حالا اینجا گفته بابت هزینه تعمیر، ولی باز با ثبت شناسایی هزینهش کاری نداره. هزینهش رو قبلا ثبت کرده، ما الان باید بدهیمون با آقای رفیعی رو بدیم. عجله نکنید، تو فصلهای بعدی من حسابداری انبار رو با خزانه ترکیب میکنم، حسابداری فروش رو با خزانه ترکیب میکنم، هزینه رو ترکیب میکنم، سندهای ترکیبی هم خواهیم داشت، ولی فعلا اسناد خزانه که اصل کار ما هستش رو یاد بگیرید. به اون قضیه که هزینه رو کجا ثبت کردیم کاری فعلا نداشته باشید، بعدا بهتون توضیح میدم. اما بریم سراغ ثبت این یکی سند. خب یه سند جدید باز میکنیم، اینجا میگیم پرداخت بدهی به تعمیرکار آقای رفیعی. تعمیرمونم درست مینویسیم. خب 2 آرتیکل اضافه میکنیم. آرتیکل بالا میشه پرداختنی، حسابهای پرداختنی رو انتخاب میکنیم به نام آقای رفیعی. آقای رفیعی رو نداریم، پس یه دونه براتون میسازم، میگیم مثلا محسن رفیعی. محسن رفیعی رو اضافه میکنم و در سمت بعدی میام بانکمو انتخاب میکنم. به تفصیل چی؟ سند قبلی گفتم همیشه تفصیل روبروی معین میشه حساب بانکی. شهرها رو میام یه کپی پیست میکنم. در نهایت اینجا میام بدهیمو میزنم. چقدر بدهی داشتیم؟ 230,000 ریال. بدهیمون کم میشه، حساب بانکیمون هم کم میشه. دقیقا مثال قبلی بود، فقط این دفعه بابت هزینه ما یه بدهی رو شناسایی کردیم. خب بریم سراغ مثال بعدی. مثال بعدی میگه آقای محبوبی سهامدار 620,000 ریال از محل حساب بانکی شرکت به صورت قرض برداشت کرد. آقای محبوبی یادتون باشه تو زمان واریز یه مبلغی رو واریز کرده بود به حساب، حالا اصلا کاری با اون واریزیه نداره، یه مبلغ 620,000 ریال از بانک برداشت، قرض گرفت و ما چجوری باید ثبتش کنیم؟ میریم رو سپیدار، یه سند جدید میزنیم، میگیم برداشت موقت آقای محبوبی سهامدار. یه همچین شرحی براش میزنیم، 2 آرتیکل باز میذاریم، یه جا میزنیم جاری شرکا، تفصیلش رو میگیم آقای احمدی. احمدی کجاست؟ احمدی بود؟ محبوبی، آقای محبوبی. و تو قسمت بانک هم میگیم بانک ریالی سامان. خب قاعدتا خب دوباره شرح رو کپی میکنیم. فکر میکنم سپیدار یه آپشن داره که اگه ما کپی نکنیم خودش کپی میکنه. حالا الان اگه نبود بذارید ببینم فعاله یا نه. آپشنش اینجا هست ولی فعال نیست و باید فعال بشه. فعلا حوصله ندارم برم فعالش کنم، پس میام کپی پیست میکنم. چقدر بود؟ 620,000 ریال. ببینید جاری شرکا رو ما 620,000 ریال بدهکار میکنیم، میشه طلب ما از آقای محبوبی، بانکمون رو بستانکار میکنیم، کاهش حساب بانکی چون رفته از بانک برداشته دیگه، پس باید بانکمون رو بستانکار کنیم. در نهایت ذخیره رو میزنیم. تمام. اینجا اصلا حسابرم ندیدیم. ببینید سندش به این شکل میشه و من همین رو دقیقاً اومدم توی نرم افزار ثبت کردم. خب بریم به سراغ سند بعدی. این دفعه ما رویداد کاهش سرمایه رو داریم. باز دیگه تکرار نمی‌کنم، کلا تغییرات سرمایه چه کاهش افزایش سری مراحل و داستان‌های خودش رو داره، ولی در نهایت اگه منجر به کاهش سرمایه شد، اینجا ما سند کاهش سرمایه رو میتونیم این مدلی ثبت بکنیم. خانم احمدی سهامدار، مبلغ 450,000 ریال، مبلغ از سرمایه خود رو کاهش و از محل حساب بانک سامان اون کاهش سرمایه‌اش رو برداشت کرد. سندی که بابتش ثبت میشه یه همچین سندیه
که سرمایه خانم احمدی بدهکار میشه، یعنی کاهش پیدا میکنه. سرمایه خودش حسابی با ماهیت بستانکار، پس در زمان کاهش باید بدهکار بشه. موجودی بانک ریالی حسابیه با ماهیت بدهکار، اونم در زمان کاهش باید بستانکار بشه. پس جفت حسابا کاهش پیدا کردم و به این شکل باید ثبت سند حسابداریش تو نرم افزار ثبت بشه. خب این میشه ثبتش تو نرم افزار. هم اگه بخوایم بریم ثبت بکنیم یه سند جدید باز میکنیم. اینجا میگیم کاهش سرمایه خانم احمدی. 2 تا آرتیکل باز میکنیم. آرتیکل اول میگیم سرمایه تفصیلی خانم احمدی. خانم احمدی فکر کنم داریم، بله، لیلا احمدی. و اینجا میایم بانک ریالی. بله، موجودی بانک ریالی، بانک سامان. خب مبلغش چقدر بود؟ 450,000 ریال. 450 رو میزنم. سرمایه 450,000 ریال بدهکار و موجودی بانک ریالی 450,000 ریال بستانکار. کپی پیست هم میتونستم انجام بدم. این 4,500,000 شد. خب حالا میام اینجا در توضیحاتش رو هم می نویسم و در نهایت ذخیره میکنم. سند کاهش سرمایه‌مون هم با هم ثبت کردیم. بریم سراغ سند بعدی. سند بعدی میشه انتقال بانک به صندوق که مبلغ 74,000 ریال از محل بانک سامان به صندوق دفتر مرکزی انتقال پیدا کرد. مثل همون زمانی که از صندوق به بانک بود، ولی این دفعه از بانک به صندوقه. یعنی این آیتم بانکه که قراره کاهش پیدا کنه. پس موجودی صندوق ریالی ما که ماهیتی بدهکار داره با افزایشش بدهکار میشه. موجودی بانک ریالی که ماهیتی بستانکار داره با کاهشش، ماهیتی بدهکار داره با کاهشش بستانکار میشه. بریم ببینیم تو سپیدار چجوری ثبتشو میزنیم. یه سند جدید باز میکنیم. اینجا 2 تا آرتیکل میسازیم. اینجا میگیم انتقال وجه از بانک سامان به صندوق دفتر مرکزی. خب معینش رو یه ریالی من کپی میکنم. یه جا صندوق ریالیه، یه جا هم بانک ریالی. خب صندوق میشه صندوق دفتر مرکزیمون، بانکمون هم که همون بانک سامانه، شرحمون هم که اینجا بذارید انتقاله رو درست کنم، کپی پیست میکنیم و بالا میشه بدهکار مبلغ 74,000 ریال. بانکمون هم همین مبلغ بستانکار میشه چون کاهش پیدا کرده. در نهایت ذخیره‌اش میکنیم. تمام. اینم از این مورد و سند انتقال بانک به صندوقمون هم ثبت کردیم. بریم سراغ پاورپوینت. مثال بعدی میگه بانک به بانک مبلغ 140,000 ریال از بانک سامان به بانک ملت انتقال یافت. نمونه سندش میشه این شکلی. ما هر دو طرف سند موجودی بانک ریالی رو داریم. یعنی این سند ما موجودی بانک ریالی ما رو تغییر نمیده. پس چی رو تغییر میده؟ در واقع میاد مانده تفصیلی ما رو تغییر میده. موجودی بانک ریالی ما داره 140,000 تا بدهکار و بستانکار میشه، پس هیچ تغییری نمیکنه، صرفا یه گردش بهش اضافه میشه. ولی در سطح تفصیل که بهش نگاه کنیم، بانک ملت ما 140,000 تا افزایش پیدا میکنه، بانک سامان ما 140,000 تا کاهش پیدا میکنه. تغییره در سطح حساب بانکیه. چجوری ثبتش میکنیم؟ میایم روی سپیدار، یه سند جدید باز میکنیم. اینجا میگیم انتقال از بانک سامان به ملت. 2 تا آرتیکل اضافه میکنیم. آرتیکل اول میزنیم. خب اینجا یه ریالی من مینویسم، موجودی بانک ریالی. در بخش بعدی هم ریالی رو مینویسیم، موجودی بانک ریالی. خب یه بار قراره بدهکار رو بستانکار بشه. بشه مبلغی. من اول مبالغش رو بنویسم. ببینید این مبالغش 140,000 تا رو کپی کردم. شرحشون هم از همین شرح‌ها می‌نویسم. اما تفصیلی ها ببینید اینجا معینش الان یکیه. تفصیلی هایی که قراره متفاوت بشه. کدوم تفصیلی قراره بدهکار بشه؟ بدهکار یعنی افزایش دیگه. تو حساب بانکی بدهکار یعنی افزایش. ملت قراره که افزایش پیدا کنه. پس تفصیلی بانک ملت رو اینجا انتخاب کنیم. نداریمش، بعد بسازیمش. یه بانک جدید میسازیم.
میگیم که ملت شعبهشو مثلا میگیم گاندی، شماره حسابش هم یه چیز الکی میزنیم، نوع حسابش هم میذاریم جاری، ذخیرهش میکنیم. بانک ملت ساخته شد. خب اینجا بانک ملتمون رو بدهکار میکنیم، بانک سامانمون رو بستانکار میکنیم. به همین راحتی و سادگی ما یه انتقال بانک به بانک رو تو سپیدار ثبت کردیم و الان ببینید اینجا موینامون یکیه، تفصیلی هامون متفاوته. اما خب تو تفصیلی بانک ملت الان ما یه عدد 140,000 تا افزایش مبلغ پیدا کردیم. تمام. اینم از در واقع نمونه سند مرتبط با بانک به بانک. تقریبا میشه گفت اون اسناد مهم و متداول و پرتکراری که در حسابداری اتفاق میفته رو با هم دیگه رفتیم جلو و جلسه امروزمون به پایان رسید. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودید. امیدوارم که ثبتایی که امروز زدیم براتون مفید بوده باشه. اگه ثبتی رو هم سوال داشتید در رابطه با بانک، چیزی که در این ویدیو نبود، در قسمت کامنت های یوتیوب یا وبسایت بنویسید، بهتون پاسخشو میگم. ممنون میشم ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید، حمایت کنید و همچنین اگه یوتیوب رو سابسکرایب کنید نوتیفیکیشن های جدیدی از ویدیوهای جدیدی که ما منتشر میکنیم دریافت خواهید کرد و تمامی ویدیوها داخل یوتیوب منتشر خواهد شد. در قسمت قبلی ما وظایف بخش خزانه رو داشتیم که بهتون توضیحاتشو دادم. خواستید میتونید مراجعه کنید و ببینیدش. در قسمت بعدی مثل این جلسه که نمونه اسناد بانک رو رفتیم، جلسه بعدی میخوایم نمونه اسناد صندوق رو با هم دیگه بریم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.